با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با بهشت توریست‌های خوشگذران یعنی کشور باهاما بیشتر آشنا بشیم. باهاما یکی از جذابترین کشورهای کارائیب است که با پوشش بیش از 3000 جزیره‌های کوچک و بزرگ که در اقیانوس اطلس قرار دارند، یکی از مقاصد بی‌نظیر گردشگری جهان محسوب میشه. باهاما با آبهای زیبا، سواحل باور نکردنی، کوههایی با ارتفاعات عالی، طبیعتی بکر و فرهنگ و تاریخ غنی، همه سال جذابیت‌های زیادی برای گردشگران داره. کشور زیبای باهاما و جزایر سحرانگیز آن هر گردشگری رو به خود مجذوب می‌کنه. بزرگترین و در عین حال زیباترین جزیره در مجمع جزایر باهاما جزیره آندروس نامیده میشه که نباید گشت و گذار در آن را از دست داد. آبهای اطراف این کشور هنوز دچار آلودگی‌های صنعتی نشده اند. به همین دلیل کوسه های زیادی در آنها دیده میشن و گونه های متنوعی از آبزیان در این منطقه شناسایی شده اند. با برنامه سفری مناسب شما هم میتونید به این جزایر سفر کنید و در هتل های لوکس باهاما اقامتی فراموش نشدنی داشته باشین. باهاما با نام رسمی قلمرو همسود باهاما، کشوری که شامل بیش از 3000 جزیره بزرگ و کوچک در اقیانوس اطلس که در شرق ایالت فلوریدای آمریکا و در شمال کوبا قرار داره. باهاما با کشورهای ایالات متحده آمریکا، کوبا و هایتی دارای مرز مشترک دریایی است. مساحت کشور باهاما حدود 13000 کیلومتر مربع است. اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 127 برابر بزرگتر نسبت به باهاما است. این کشور حدود 350,000 نفر جمعیت داره. 85% از مردم باهاما از تبار آفریقایی و 12% اروپایی تبارند. 3% نیز زردپوست آسیایی اند. مردم بومی و اصلی باهاما لوکایایی ها بودند که شاخه‌ای از سرخپوستان تاینوی آراواکی زبان به شمار می اومدند. دین رسمی کشور باهاما هم مسیحیت است که تقریباً همه مردم این کشور پیرو دین مسیحیت هستند. زبان رسمی این کشور نیز انگلیسی است که اکثر مردم این کشور به زبان انگلیسی صحبت می کنند. البته اقلیت‌های بسیار کوچکی نیز در باهاما زندگی می‌کنند که به زبان‌های بومی سرخپوستی تکلم می‌کنند. همچنین واحد پولی این کشور نیز دلار باهاما است. شهر نسا و پایتخت باهاما با سواحل زیبا، آبهای آبی کریستالی و خیابان‌های پر از رنگ و زندگی یکی از شهرهایی است که هر سال گردشگران زیادی رو جذب می‌کنه. بازدید از قلعه قدیمی فورت چارلز، پیاده‌روی در خیابان بایراک و تجربه فستیوال‌ها و بازارهای محلی تجربه‌هایی است که سفر به این کشور رو به یاد موندنی می‌سازه. شهر کوچک الیوت با آب و هوای معتدل و مناظر زیبا یک مقصد آرامش بخش برای گردشگران است. پلاش‌های ساحلی آرگیل و محل‌های تاریخی همچون کلیسای استرانجرز کلاب جاذبه‌هایی هستند که در الیوت برای بازدید به شدت پیشنهاد میشن. همچنین شهر هاربر آیلند با مناظر طبیعی فوق‌العاده و فعالیت‌های آبی فراوان جذابیت خاص خود رو داره. مهمترین جاذبه این شهر پارک ملی لوسیانا است که یک غار زیرزمینی و زیستگاه حیات وحش فراوان داره. نام باهاما از واژه‌های اسپانیایی باخا و مار گرفته شده که به معنی دریای کم عمق است. در 3 اوت سال 1492 میلادی کریستوف کلمب نخستین سفر خود را انجام داد و پس از 3 روز و طی کردن 160 کیلومتر به دلیل اشتباهات محاسباتی به جزایر باهاماس رسیدند. کریستوف کلمب تصور می‌کرد که در خاک آسیا هستند.
با آنکه اسپانیایی‌ها هیچگاه باهاما را مستعمره خود نساختند، اما وارد جزیره شده و تمامی مردم بومی آن یعنی لوکایایی‌ها را برای بردگی به هیسپانیولا بردند. جزایر باهاما از سال 1513 تا سال 1648 میلادی تقریباً خالی از سکنه موند تا اینکه در آن تاریخ استعمارگران انگلیسی از برمودا به جزیره الوترا آمده و در آن ساکن شدند. در سال 1718 میلادی انگلیسی‌ها دزدان دریایی در آب‌های باهاما را سرکوب کردند و این جزایر در آن سال جزئی از اراضی خالصه بریتانیا شد. پس از جنگ استقلال آمریکا از بریتانیا، هزاران تن از وفادار ماندگان آمریکایی به حکومت بریتانیا و بردگان آفریقایی به باهاما آمدند و اقتصاد مبنی بر کشتزارها را در این جزایر پایه‌ریزی کردند. بردهداری در سال 1807 میلادی در امپراتوری بریتانیا ملغا شد و بسیاری از بردگان آفریقایی که از کشتی‌های نیروی دریایی پادشاهی بریتانیا رهایی یافته بودند، در سده 19 به باهاما اومده و در این جزایر ساکن شدند. باهاما قبلاً مستعمره بریتانیای کبیر بوده و در سال 1973 میلادی به استقلال رسید و از آن پس به مانند کانادا و بیش از 50 کشور دیگر، باهاما عضوی از کشورهای اتحادیه کشورهای همسود بریتانیا شد و پادشاه بریتانیای کبیر رئیس دولت باهاما نیز به شمار میاد. این کشور جزء ثروتمندترین سرزمین‌ها به حساب میاد که تقریباً در سطح آمریکا و کانادا قرار گرفته و روز به روز در حال پیشرفت است. مواد معدنی و نمک از محصولات مهم صادراتی این کشور بوده و علاوه بر آن اقلام حیوانی و مواد شیمیایی نیز از دیگر محصولات مهم صادراتی باهاما محسوب میشن. لازم به ذکر است که بیش از 182,000 نفر نیروی کار در این کشور وجود داره که بسیاری از آنها در بخش‌های گردشگری فعالیت می‌کنند. بنابراین میتونیم بگیم که این کشور سالانه گردشگران زیادی رو به خود جذب میکنه که میتونه از این طریق نیز درآمد داشته باشه. مردم باهاما با تاریخ غنی و تنوع فرهنگی خود به عنوان یک جزء بسیار مهم از جوانب جذاب این کشور معرفی میشن. مردم صمیمی کشور باهاما با ارائه یک فرهنگ محلی غنی و شاداب، سفر به باهاما رو به یک تجربه فراموش ناپذیر تبدیل میکنه. مردم باهاما با همدلی و خوشرویی که از دید غربی ها به آنها نسبت داده میشه، مهمترین دلیل جذب گردشگران به این کشور هستند. پذیرایی از میهمانان به عنوان یک اصل فرهنگی در این جامعه جاری است. موسیقی در زندگی روزمره مردم باهاما جایگاه ویژه‌ای داره و جشنواره‌ها و مراسم موسیقی محلی فرصتی است که میهمانان به نزدیکتر شدن به فرهنگ و هنر محلی دعوت میشن. رقص‌های محلی و موسیقی به عنوان اجزایی از هویت مردم باهاما نه تنها برای ساکنان بلکه برای بازدید کنندگان نیز جذابیت دارند. باهاما بهترین مقصد برای گردشگران جنسی در قاره آمریکا است. فحشا در باهاما کاملا قانونی است، اما فعالیت‌های مرتبط مانند روسبی خانه‌داری ممنوع است. این کشور یک مقصد گردشگری جنسی عالی و از جمله تورهای محبوب گردشگران جنسی است. طبق آمار حدود 3000 روسبی در باهاما وجود داره. در طول جمهوری دزدان دریایی بین سالهای 1706 تا 1718 میلادی شهر ناساو و بقیه جزایر این کشور بهشت مشروب خوری و فحشا برای دزدان دریایی بود. قاچاق جنسی یک مشکل جدی در این کشور محسوب میشه. یعنی یکی از اصلی ترین مشکلات این کشور قاچاق دختران نوجوان برای روسبیگری در دیگر کشورهای آمریکایی و حتی کشورهای اروپایی است. قلب غذاشناسی باهامیان در نعمت اقیانوس نهفته است.
غذاهای دریایی در مرکز صحنه قرار می‌گیرند و صیدهای تازه از آبهای مجاور پر میشن و با انفجار میوه‌های استوایی و سبزیجات بومی تکمیل میشن و سمفونی از مزه ها رو ایجاد می کنند که سنت و میراث رو تکرار میکنه. در میان انواع پرجنب و جوش غذاهای باهامایی صدف حلزون حکم فرما است. ماهیت همه کاره آن تجربیات دلپذیری رو به ارمغان میاره. این عبارات آشپزی مظهر ذات کام باهامیان است و زیبایی خام فضل اقیانوس رو در هر لقمه به نمایش میگذاره. باهاما با آب و هوای گرم و اقیانوسی، همچنین فصلهای ملایم، یک مقصد آب و هوایی استوایی و دلنشین برای سفر به حساب میاد. سواحل باهاما با شنهای سفید و آبهای آبی کریستالی به عنوان یک مکان آرامش بخش و محلی برای فعالیت‌های آبی همچون شنا و غواصی شناخته میشن. مناظر طبیعی جزیره‌های باهاما از جنگل‌های گرمسیری تا دریاچه‌های زیبا از تنوعات طبیعی این کشور محسوب میشه. تمامی جزایر این کشور پست و صاف هستند و ارتفاع برخی از بلندی‌ها که در آنها دیده میشه از 15 تا 20 متر تجاوز نمی‌کنه. حیات جانوری زیر دریا در باهاما به خاطر غنای آن و وجود شمار زیادی از کوسه‌ها معروف است. آبهای این کشور هنوز با آلودگی صنعتی روبرو نشده‌اند. این ساحل زیبا با داشتن آبی زلال و کریستالی مکان مناسبی برای انجام ورزش‌های آبی و شنا به حساب میاد و گردشگران از سواحل آن نیز برای حمام آفتاب استفاده می‌کنند. اما دلیل اصلی سفر گردشگران به این سواحل این موضوعات نیستند. دلیل اصلی سفر گردشگران وجود ساحلی با شنهای صورتی رنگ به طول 5 کیلومتر است که یکی از عجایب گردشگری نیز به حساب میاد. اگه به دنبال تجربه یک سفر زیبا و خاطره انگیز هستید، باهاما یکی از بهترین گزینه‌های شماست. با این حال هرگز نباید فراموش کنید که در سفر خود احتیاط کنید و تمامی اقدامات ایمنی و بهداشتی رو رعایت کنید. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.